چله تابستونه، مثل اسم تو وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. سلام سلام سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های شنبه شبا از یوتیوب، اینستاگرام و این شبکه‌ها که این زیر می‌بینین در خدمت شما. همونطور که حتما در جریانید، ما 2 هفته استراحت می‌کنیم که دوباره جون بگیریم و با انرژی برگردیم. تو این مدت هم حمایت شما از بخش اشتراک کمک بزرگی به پخش تلویزیونی ما میکنه تا هموطنان داخل هم بتونن برنامه رو ببینن. اما بریم سراغ خزعبلات این هفته. خب درسته که جنگ و اوضاع نابسامان اقتصادی باعث شده خیلیا کسب و کارشون رو از دست بدن، ولی به جاش همین جنگ کلی موقعیت‌های شغلی و فرصت‌های خوب درآمدزایی ایجاد کرده که اگه یه مقدار شانس داشته باشید و یه 3-4 تا سرباز آمریکایی به تورتون بخوره، دیگه بارتون رو بستین. در همین سخنرانی فرمانده کل ارتش جمهوری اسلامی ایران اعلام کردن که هر ایرانی که در صورت تجاوز دشمن آمریکایی به خاک پاک کشورمون یک سرباز آمریکایی رو بکشه یا او رو دستگیر کنه، جایزه معادل 5 میلیارد تومان دریافت خواهد کرد. شما جایزه تعیین میکنین واسه کشتن سربازای آمریکایی، ولی اگه اونا پاشون به ایران برسه، مردم یه چیزی هم از جیب میذارن که تک تکتون رو بدن دست همون سربازا. سلاشگر حاتمی گفتن که اگر خانم‌ها این کارو بکنن، این جایزه براشون 2 برابر خواهد بود، چیزی نزدیک 10 میلیارد تومان. الان خانم‌ها جایگاهشون تغییر کرد. حالا انقدر بریز و بپاش هم لازم نیست به خدا. اون ارزشی که واسه شبی 2 میلیون داره گوشه خیابون خودشو جر میده، با 10 میلیون براتون ننه باباشو سر میبره. چه خبره 10 میلیارد؟ شما به اینا 1 میلیارد پول بده، خودشون با دست خودشون مقام معظم رهبری رو ترور میکنن. تا الان 81 میلیون تومان جمع شده برای قاتل ترامپ. آقای دکتر هم رندش کردن، 100 میلیون تومان از طرف خودشون گذاشتن رو تو این پویش، ما رو همراهی کردن. تا الان 81 میلیون تومان برای کشتن ترامپ شما پاداش دادین. ببینیم که بقیه هموطنانمون چه میکنن. 80 میلیون یعنی 400 دلار از کشتن یارو اگه منصرف شدید، خب درست بگید به مردم. بلیت یه طرفه هواپیما تا آمریکا الان 500 میلیون پولش میشه. بعد شما با 400 دلار میخوای سراتای قضیه رو هم بیارین؟ با این پول نهایتا میتونین برای انتقام سخت یه نفر رو بفرستین ترکیه، بره جلو در سفارت آمریکا، بشاشه تو جوب. برای آمریکایی‌ها قبر آماده کردید برای متجاوزای آمریکایی؟ یه 5000 تا قبر. خب واسه هر کدوم هم که قراره 5 میلیارد شیرینی بگیرید، 5000 تا 5 میلیارد یعنی قشنگ بعد از چای دبش میتونید بزرگترین اختلاس تاریخ رو با یه جنگ دبش رقم بزنید. فقط بی زحمت قبل قبر آماده کردن واسه آمریکایی‌ها یه چند تا تیر چراغ برق آماده کنید واسه خودتون. تو کجا؟ بیابونای اطراف تهران آماده کردن. ما کارمون اینه دیگه، به هر حال ما هم برای شهید و هم برای متوفی، هم برای جنازه دشمن. کلا کارتون گور کندنه دیگه. خب من میگم شما که اینقدر دست به گورتون خوب بود، 1-2 تا قبر جدیدم بکنید دم دست گذاشته باشین کنار که ایشالله تو لایه برداری بعدی شخص اول مملکت 4 ماه تو یخچال نمونه. آقای نوید محمدزاده بازیگر کشورمون یه پستی گذاشتن تو فضای مجازی، از فلسطین حمایت کردن. الان نوید محمدزاده یهو شد بازیگر کشورتون؟ این تا دیروز که به خاطر پوشش زنش و بوسیدن زنش جزو سلبریتی‌های بی‌ناموس و دیوس‌های فرهنگی بود. حالا چون برخلاف نظر مردمی که شعار میدادن پرچم فلسطین رو بکن تو کونت، اون کرده تنش، یهو اومد تو دسته بازیگرای محبوبتون؟ آقا زامبیا ریختن سرش، فوش و بد و بیرا و آنفالو و تهدید و شایعه و تهمت و که چی؟ حق نداری انقدر با این زامبیا اختلاف نظر داشته باشی. ببین
وای چه حرکت وحشیانه و خشنی، چقدر ترسناک، چقدر بیرحمانه. آنفالو کردن بیچاره رو. واقعا این میزان خشونت فقط از یه مشت زامبی برمیاد. وقتی این همه روش‌های مسالمت آمیز مثل شلاق زدن و اعدام در ملأ عام و قطع عضو و اسید پاشی هست، چرا آنفالو؟ چرا کامنت فوش؟ باز دارم میگم نوید محمدزاده با اون استدلال که مارادونا و رونالدو طرفدار مثلا فلسطین بودن با اسرائیل بله. حالا این گفت رونالدو و مارادونا، ولی شما مطمئن باش اینقدر که حمایت میا خلیفه از فلسطین روش اثر گذاشته اون دوتا نذاشتن. ولی حالا نوید جان، ما کاری با عقاید کریس رونالدویی تو نداریم، ولی خودت ببین چی کار کردی که اسکل نظام مقدس شده فند و آتیشت. استخ درست کرده بودن، از روز اول خاموشش کردیم. خوب کردی. استخ اصلا جای مناسب و امنی واسه مقامات جمهوری اسلامی نیست. زیر آب رفتنش با خودتونه، بیرون اومدنتون با سربازان گمنام امام زمان. تنهایی اونجا میخوای استخ بری که چیکار کنی؟ خب تنها نرو، قالیباف و عراقچی هم با خودت ببر که برادرها با یه تیر سه نشون بزنن. چمن رو آبیاری میکردن، چمن رو خوش کردیم. برای اینکه ما چمن رو میخوایم چیکار؟ چمن ریاست جمهوری رو خوش کندی؟ پس وزیر وزرا ظهر نهار چی میخورن؟ 3-4-5 دقیقه آقای شهید رفتن داخل و یه برادری دوید آمد بیرون به من گفتش که فلانی آقا میخواد بیاد برای بندر عباس. باور میکنید شما توی خونه پول ندارن برای بعضی از کارها. حاج خانوم بزرگوار از آقا خواستن یه مبلغ بدن، آقا گفتن الان نداریم. 300,000 تومان ایشون از من خواستن. آقا دادن با حاج خانوم برای حل مشکل خانواده، حالا هر کاری داشتن نداشتن پول بدن برای خانواده، از بنده حقیر قرض کردن. خواهشاً این داستانای تخمی تخیلیتون رو که میخواین تعریف کنید تاریخش رو دقیق بگید، چون مثلا همین داستان اگه مربوط به 2-3 سال پیش باشه یعنی حاج خانم 300,000 تومان رو میخواسته که بره 3 کیلو بادمجون بخره، ولی اگه داستان مال 30 سال پیش باشه یعنی احتمالاً یه ویلا تو لواسون پسند کرده بوده. بعد سوار ماشین شدیم رفتیم، رسیدیم سوار هواپیما، پله‌ها رو زودتر رفتم بالا. تو این راه رو ایستاده بودم، آقا آمدن بالا پله‌ها از کنار من عبور کنن، فرمودن فلانی ما یه 300,000 تومان به شما بدهکاریم. اصلا من خجالت کشیدم. اصلا منم خیلی خجالت کشیدم. الان دیگه پسرش هم احتمالاً داره خجالت میکشه اینجور که تو باباشو واسه 300 تومان پول بی‌حیثیت کردی جلو دوربین. الدنگ تو به هیچ کس پول قرض ندی یا اگه چشت اینقدر دنبالشه. بعد 2 ماه 3 ماه که پول تونست بیاد برای آقا، این 300,000 تومان رو برای من برگردوندن. زکی طرف 100 تومان از این اون دستی میگرفته، بعد تازه چشم امید مستضعفین جهانم بهش بوده که این بیاد از فقر و فلاکت نجاتشون بده. کرایه منزل، آب و برق و گاز رو هم آقا پرداخت میکردن. آقا از کجا پرداخت میکردن؟ از نذر و هدیه. مردم عزیز پس حواستون خیلی باشه. 4 روز دیگه تو خیابون اگر دیدید یکی اومد در گوشتون گفت آقا من کیف پولمو گم کردم میخوام برم شهرستان، پول ندارم، یه کرایه اتوبوس به من بده، فکر نکنین که داستا ممکنه مقام معظم ولایت باشه. انسان تفاوتش با حیوان در همینه، بهترین ها رو انتخاب میکنه. تفاوت انسان با حیوان رو که همه میدونن. لطفاً یکی تفاوت آخوند با حیوان رو برامون توضیح بده. این شعاری که بعضیا میدن گفتار نیک، پندار نیک، کردار نیک، خب شعار بدی نیست، اما اسلام شعارش بسیار قوی تر از این شعاره. کدوم شعار؟ شعار قوی شما زیاد دارین. همسر بیشتر، زندگی بهتر، تا قدس و پس نگیریم آروم نمیگی گیریم، یا صل علی سترکه تخما ترام بترکه. دقیق بگو کدوم. چرا؟ چون بین انسان و حیوان تفاوت در همینه. حیوان بین خوب و بد کار خوب انجام میده، اما انسان بین خوب و خوبتر رو انتخاب میکنه، بین بد و بدتر بد رو انتخاب میکنه. بله، خوب و خوبتر و بد و بدتر که هیچی. انسان مجبور بشه گاهی بین ان و انتر هم انتخاب میکنه. دیگه از انتخابات بین جلیلی و پزشکیان که فاجعه تر نیست. اگر امریکایی ها این بار یه خطای محاسباتی انجام بدن و نخوان نظم نوین امنیتی ایران در منطقه رو بپذیرن،
بازی که ما باشون انجام خواهیم داد محدوده به بازی‌های سنتی آرامکو، فجیره اینا نیستش. نخواهد شد. در شرایط حساس کنونی که دیگه نه موشکی براتون مونده، نه رهبری، نه نیرویی، نه چیزی، تنها بازی جدیدی که میتونید بکنید اینه که دستتون رو بکنید تو جیبتون با تخماتون بازی کنید. اینایی که رضاشاه میکنن و روحت شاد و از این حرفا میزنن، خب چی؟ عجیبه برات؟ ملت عقل دارن دیگه، میدونن واسه کی خیرات بفرستن روحش شاد شه، واسه کی فوش حواله بدن روحش گشاد شه. خب راهن ساخته شد، نمیدونم ارتش چی شد، فلان شد، بهمان شد، راه ساخته شد. آره دیگه، راهن ساخته شد، یه 4 تا دانشگاه ساخته شد، برج آزادی مازادی ساخته شد، یه چه میدونم ورزشگاه ساخته شد، یه ذوب‌آهن ساخته شد، یه سری هتل و بیمارستان و این مزخرفات ساخته شد، یه شهرک اکباتان ساخته شد، ولی دریغ از یک خونه که تو فلسطین و لبنان ساخته بشه. خیلی به اصطلاح مدرن سازی آمرانه صورت گرفت. آها، اگه راهن ساختن و جاده ساختن اسمش مدرن سازی آمرانه است، اینکه شما زن چند سال پیش اومد توی تلویزیون گفت ما واسه درس خوندن طولمون مدرسه غیر انتفاعی ساختیم، اسمش چیه؟ مدرن سازی پافیوزانه؟ ولی لطمه بزرگی که در اون 20 سال خورد این کشور این بود که آزادی از بین رفت. ولی الان آزادی به وجود اومده، اصلا مهدش اینجاست. واقعا خیلی از آزادی ها زمانش از بین رفت. آزادی سرکوب زنان، آزادی اختلاس، آزادی دزدی، آزادی اعدام، آزادی سر تو خشتک مردم کردن. اصلا نماد آزادی آیت الله خلخالیه که با یه امضا تو دهه 60 یهوی جماعتی رو از بند دنیای فانی آزاد میکرد. یعنی از اولی که رضا شاه به سلطنت رسید تا شهریور 20 این ملت دیگه تصمیم گیری برای دخالت در سرنوشت خودش رو فراموش کرد. هیچ وقت تمرین نکرده بود. درست به همین دلیل روزی که رضا شاه رفت همه چیز به هم ریخت. ولی چطوره که حالا رهبر رو شهید میکنن، نظام سیاسی کشور با همه مشکلات و مصیبت داره کار خودشو میکنه. الان اومدی رضا شاه رو تخریب کنی، ولی خب در واقع سیفون رو گرفتی روی مقام عظمای ولایت. اینکه رضا شاه وقتی رفت مملکت از دست رفت ولی شماها بود و نبودتون فرقی نداره، نشون دهنده اینه که اون خدا بیامرز واسه کشور حکم قلب تپنده رو داشته، شما آپاندیس. رهبر شهید عمل به قانون رو بزرگترین درمان دیکتاتوری میدونستن. یعنی ایشون میگفتن اگه میخواید در کشور دیکتاتوری پدید نیاد قانون رو ملاک قرار بدید. ولی تنها قانونی که ایشون یادش رفته بود ملاک قرار بده قانون 3 نیوتن بود که میگفت هر عملی را عکس العملی است. زیادی گندگوزی کنی میزنن گوزدونتو پاره میکنن. بنده در انتخابات با آقای پزشکیان رأی ندادم. اینو چه بگم چه نگم همه میدونن. طبیعیه. خب اون شعار انتخاباتیش آزادی حجاب و آزادی اینترنت بود. اگه میخواست رأی امثال تو رو بیاره توی سبدش که باید روی آزادی شیره و تریاک مانور میداد. بعد از اینکه ایشون انتخاب شد بنده پرونده بحث قبل از انتخابات رو بستم و وظیفه خودم میدونم که از فردای بعد از انتخابات به دولت کمک کنم. رهبری هم همینو میگو. کمک؟ این که نشستی تو فرنگستان زبان و ادبیات و پول میگیری کلمه‌های انگلیسی رو تبدیل به کرسی شعرهای فارسی کنی؟ این که کمک به دولت نیست، کمک به زن و بچه‌هاته. عرض کنم که یه خبرنگاری از من پرسید درباره استعفای آقای پزشکیان. من گفتم شما مطمئن باشید ایشون استعفا نمیده. حالا اصلا استعفا هم بده، کیه که قبول کنه؟ فوشخور به این خوبی از کجا بیارین دیگه؟ این نباشه عمو قالیباف جام زهر رو که سر کشید کاسه‌شو بذاری جلو کی؟ ما که تو مجلس بودیم یه وقتی مثلا آقای لاریجانی نمی آمد، آقای پزشکیان جلسه رو شروع میکرد تا ساعت 12 میشست، اصلا نوبت به من نمیداد ساعت 10 بلند شده. گفتم وقتی اونجا رو ترک نمیکنه چطور ریاست جمهوری یا ترک؟
مشخص بود از همون اولم. این بابا روز اول ریاست جمهوریش یه استخاره گرفت، خدا و پیغمبر و قرآنی که قبول داره بهش گفتن نه یا به چخ میری، این گوش نکرد، بعد حالا استعفا بده. اگه اومدی اینجا و دیدی ما این چیزا رو نداریم تعجب نکن. اینجا کافه رستوران مذهبی فانوسه. الان کوکاکولا و فانتا و سوناب و آب پرتقال رو ریختی دور چون مذهبی نبودن؟ جایگزینش چیه؟ دوغ سیدعلی؟ ما چیزهایی رو سرو میکنیم که برابر با ارزش هامون باشه. یعنی چی؟ یعنی فقط کاهوی اونجا سرو میکنی؟ یا مثلا به جای سالاد سزار سالاد سردار میدید با سس شیخ حسن؟ پرسنل فانوس سعی میکنن قبل از پخت غذا وضو داشته باشن. خب خیلی خوبه. اینجوری سرآشپز هیچ وقت نمیرینه تو غذا. نه به خاطر حفظ کیفیت‌ها، به خاطر اینکه وضوش باطل نشه. اینجا تنها رستورانیه که شما میتونید موقع اذان کنار هم نماز بخونید. بابا چتونه شما عراضشه؟ به جای مسجد تو رستوران نماز میخونید، به جای رستوران هم تو مسجد نظری میخورید. چرا هیچ کارتون به آدمیزاد نرفته؟ اینجا کافه رستوران مذهبی فانوسه. فقط 5 دقیقه تا مزار شهدا فاصله داریم. مشتریای ما به حفظ حجاب اسلامی معتقدن. بله به حفظ حجاب معتقدن، ولی با اون میزان مفخوری که من ازشون میشناسم بعید میدونم به پرداخت صورت حسابم اعتقادی داشته باشن. توصیه میکنم همیشه یه 2 تا نگهبان پای صندوق بذاریم. اطراف فانوس امکاناتی مثل استخر، زمین فوتبال، هتل بومگردی و کلبه نمکی وجود داره که برای آخر هفته هاتون میتونه یه تفریح عالی به حساب بیاد. تو کلبه نمکی که فقط تو رو باید بخوابونن. تو خودت به عنوان یه ارزشی الان دیگه حاضری چای صلواتی و غذای نظری و دیسکوی اسلامی و سیغه ساعتی کف خیابونو ول کنی بری پول کافه بدی؟ بعد عادت شدین رفت دیگه. ترفنده چربش کن گرونش کن. تبلیغ چیه؟ با جناق فروشی باز کردین؟ کار یاد گرفتی دیگه. چربش کن گرونش کن. چیه داستان؟ لیست جدید قیمت محصولات تنظیم بازاری در نیمه خرداد یه بار اعلام شد. نیمه خرداد چند روز بعد؟ 15 روز بعد. در عذرخواهی میکنم 1 ماه و 15 روز بعد در اول مرداد ماه دوباره قیمت 3 محصول لبنی رو با قیمت‌های بالاتر اعلام کردن. محصولات لبنی گرون نشه چی گرون بشه؟ وقتی خودتون دارین صبح تا شب از هر گاوی دعوت میکنید بیاد به عنوان مهمان ویژه داخل تلویزیون، شیرش که هیچی شاشش هم گرون میشه. ما جنگ طلبی یا شماها که در آمریکا همه نطفتون بسته شده. حالا ما خیلی کاری با این که نطفتون کجا بسته شده نداریم. آمریکا، انگلیس، هند، پاکستان، سوریه، لبنان. محل بسته شدنش مهم نیست. نوع بسته شدنش شک و شبهه داره. اینا میگفتن ما سایه جنگ را از سر این کشور برداشتیم. شما غلط کردید. بله، سایه جنگ برداشته شده. منتها رفتید زیر یه سایه دیگه. سایه باقر. چرا کمک میکنیم به ایستایی که مخالف ما هستن؟ شما تروریستین دیگه. شما اولین تروریستایی هستید که خودتونم میدونین تروریستین. خودتونم به خودتون میگین تروریست. به این مسئله افتخارم میکنیم، ولی کسی اگه بهتون بگه تروریست خودتون رو جر میدین. ای بابا دلم سوخت واسه اون عرازشه که پرچم به دست، در حالی که همه مشاغل نگرانن هوش مصنوعی بیا جاشونو بگیره، جای اینا رو یه دستبیل که وصلش کردن به آرمیچر گرفت. یعنی یه اسپیکر هم اگه بهش وصل کنن که هیدر پخش کنه، دیگه اون شبی 2 میلیون کامل کنسله. همه با کاغذی که با دستش مینویسه، تایپ هم نمیکنه. چند صد کاغذ از صبح تا شب آقا داره با دست مینویسه. آقا مجغبا حالا مطمئنی با دستش مینویسه؟ با اون همه موشکی که خورده بهش احتمالاً داره با دستش مینویسه نه دستش. فکر میکنه و مینویسه و دستور میده، دنبالش هم میگیره اجرا میشه. 5 ماه کشور اینجور داره اداره میکنه. شما رهبری با این قدرت سراغ دارید؟ راستش تا چند ماه پیش نه، سراغ نداشتیم.
ولی تازگی از وقتی دیپسیک و ژمینای اومدن دیگه چت جی پی تی اون قدرت سابقو نداره. و عملا سرچ انجینی که روش فیلترینگ بذاری دیگه سرچ انجین نیست. چون من یادم مثلا یه مثالی بزنم، مثلا صحبت بود به سرچ انجینی تو یزد راه انداخته بودن دوستان، ما هم ساپورت میکردیم. بعدش یه جایی که از دستگاه بهشون فشار بود که این کلمه هایده رو که سرچ میکنیم این میره رو هایده، این حذفش کنید. درستش هم همینه. خب ما شهید ندادیم که توی موتور جستجوگر سرچ کنیم هایده، بعدم هایده بیاد. باید الهام چرخنده بیاد. سرچ کنی علیرضا فغانی، باید مهدی ترابی رو نشون بده. بنویسی مرغ سحر شجریان، باید ستار زدن علی قمصری جلو برق آلستون پخشه. یا مثلا بحثان مثلا تو سرچ ها میگفتن مثلا آرایش لوازم آرایش خانم ها مثلا نیاد. چرا؟ چون این وقت که میاد فرض کنید تبرج و ابتذال رو هم در جامعه. با این تفاسیر اینا اصلا موتور جستجوگر نمیخوان، موتور جستجوگیر میخوان که جلوی جستجوی مردم رو بگیره. کلا تو ساختار ادبیات من مثلا واژه سخیف استفاده نمی کنم، حتی به دشمنم. خب ولی واقعا این بی‌شرافتی که تو بهش اشاره کردی انگار یه جورایی جگر من رو خنک میکنه که بگم چقدر آدم باید بی‌شرف باشه، چقدر باید ژن مشکل داشته باشه، نونی که خورده مشکل داشته باشه. دیگه تلویحاً به همه گفتی بی‌شرافت و بی‌شرف و مادر ژنده و حروم لقمه، بعد میگی من واژه سخیف استفاده نمی‌کنم حتی واسه دشمنم. چی می‌خواستی بگی دیگه؟ یه خارکسته جزیره میگفتی راحتمون می‌کردی. خب دیگه بگه عمو ترامپ، عمو بیبی، نمیدونم عمو نتانیاهو، ممنونم، thank you، نمیدونم thank you. خاک بر سرت خاله ژیلا با این تسلطت به انگلیسی. والا اینا که گفتی در درجه اول حکم بابای شما رو دارن، نه عموی مردم. بعدم شما که خودتون یه زمان کلکسیون انواع عموهای لبنانی رو داشتین که نباید به بقیه گیر بدین. البته میدونم چرا کونتون سوخته، چون نصف عموهاتون بعد از انفجار پیجرها تبدیل به عمه شدن. یعنی من اصلا این حجم از حماقت و این حجم از رذلی رو نمیفهمم. هنوز سخنان سخیف نگفتن ادامه داره؟ thank you. والا ما هم این حجم از نفهمی تو رو نمیفهمیم که هنوز بعد از این همه وقت حالیت نشده کسی واسه یه حمله به کشور از اونا تشکر نمیکنه. به خاطر سوزوندن کون شما ازشون تشکر میکنم. اوضاع اسفناک نظامیان مستقر در ناو هواپیمابر آبراهام لینکلن. کاش انقدر که نگران اوضاع اسفناک نظامیان مستقر در ناو آبراهام لینکلن بودین، نگران وضعیت اسفناک ایرانیان مستقر در سیستان و بلوچستان و مناطق محروم هم بودین. ولی خب متاسفانه برای یه مشت گاو ایران بی اهمیت‌تر از ناو. یکی از نظامیان این ناو با انتقاد از وضع زندگی در ناو آبراهام لینکلن گفته از این وضع خسته شده ایم. مواد غذایی آنقدر کم است که جیره بندی شده، لباسشویی‌ها خراب است و دوش‌ها را جرم گرفته. آخه حالا اشکالی نداره بهشون بگید این چیزایی که شما وسط اقیانوس دارین تجربه میکنین مردم ما وسط خونهشون باش سر گله میزنن. روانشناس مستقر در ناو هم تاکید کرده نظامیان باید هر چه سریعتر به بندر بازگردند. در غیر این صورت با اختلالات شدید روانی و آسیب‌های جبران ناپذیر روحی مواجه خواهند شد. بفرما. همین که اینا وسط اقیانوس تو ناو هواپیمابر نظامی دسترسی به روانشناس دارن نشون میده شرایطشون از 90% مردم ما بهتره. تو رو به خدا، تو رو به 124,000 پیغمبر، تو رو به همه اهل بیت باور کنیم که ما در جنگ پیروز شدیم. آقا هر زری میخوای بزنی بزن، چرا بی خودی تن و بدن 124,000 تا آدم رو تو گور میلرزونی؟ شما اصلا مگه شکست براتون معنی داره؟ خود تو رو الان بگیرن یه درخت چنار بکنن تو ماه تحتت میگی من که شکست نخوردم، کونم حاصل خیزه. این جنگ شاید حالا ترکشاش ادامه داشته باشه ولی این دشمن رو زمین نشسته، به گل نشسته. بله، فقط متاسفانه یکم جای بدی به گل نشسته، یه جوری راه و بند آورده که حتی اون یونجه‌هایی که به عنوان خونبها گرفته بودین هم نمیتونی وارد کشور کنیم. و ما هر 6 ماه تهدید داریم، هر چند ماه حمله داریم. اقتصادمون، زندگی مردم، معیشت مردم، آینده کشور، زندگیمون رو هواست. آینده کشور که هیچ، دیگه کم کم لنگتون هم داره میره رو هوا. دیدی محسن علی به درک واصل شد.
به درک واصل شد؟ عموما کسی که به درک واصل میشه بعدش مردم از خوشحالی مرگش سوت و کل میکشن و میریزن تو خیابون، میرقصن و شیرینی میدن و خوشحالی میکنن. تا جایی هم که من یادم میاد آخرین باری که مردم این کارو کردن به خاطر مرگ مهسا امینی نبوده، به خاطر مرگ قاتلش بوده. رئیس جمهور فعلی ما و نماینده قبلی ما اومد گفت مگه میشه همینجوری یه نفر بیفته؟ به خدا آدم عادی هم میدونه که یه نفر شب پا میخوابه صبح پا نمیشه. بله. تا مسائل دیگه. ولی چقدر 8 ماه تبعات اغتشاش برای مملکت داشت. درست میگی شما. هر کسی ممکنه شب بخوابه و صبح پا نشه و این یه چیز عادیه. به شرط اینکه تو خونه خودش خوابیده باشه، نه تو ون گشت ارشاد و بازداشتگاه پلیس. اما یه جمال قاشقچی تیکه تیکه میکنن، تو اسید میندازن، هیچ که جیکش در نمیاد. بابا به خدا الان ننه بابای خود خاشقچی هم دیگه یادشون نمیاد که اسم بچهشون جمال بوده یا کمال یا جلال یا نهال. بعد شما هنوز که هنوزه دارید جرم و جنایت‌های وحشیانه‌تون رو با اون توجیه میکنین؟ جاهای چه جنایتایی میکنن، اپستین فلان حرفا. میدونی چرا؟ چون زمینه حقوقی دستمونه. بیا دیگه سوژه جدیدم پیدا کردن واسمون. خاشقچی تموم شد، از الان دیگه اپسین. والا این چیزایی که شما ازش به عنوان جنایت‌های جزیره اپسین در حق دختر بچه‌ها یاد میکنین، امام راحل خودتون به عنوان احکام فقهی نوشته بود تو کتابش. کتاب و روزنامه نمیخونین، حداقل رساله مرجع تقلیدتون رو یه نگاه بندازید. بعضی چیزاشو جفری اپستین اگه میخواست توی خلوت روخونی کنه، عرق شرم میشست رو پیشونیش. یعنی واقعا گل بگیرن دم در اون جایی که لکسوس رو وارد میکنه ولی ارز نمیده واسه دارو. ببین عزیزم، اگه واسه اینجور فسادای خورده‌ریز بخوای در جایی رو گل بگیری که صبح تا شب این احمد نجفی بعد استانبولی به دست از بهارستان تا پاستور هرچی وزارتخونه و مجلس و اداره و سازمان دیدی گل بگیری بری جلو. شما کرونا یاب نمیدونم خاطر هست یا نه؟ مستعان بود اگه اشتباه نکنم اسمش. یه قابلمه‌ای که میتونه ویروس کرونا رو دیتکت کنه. بله. کم لطفی نکنید دیگه. انقدر خود تحقیر نباشید، انقدر مقایسه های بیجا نکنید. قابلمه 1001 کاربرد داره. اون کرونا یاب مستعان رو شما با آفتابه هم مقایسه کنید، در حق آفتابه اتفاق کردید. شما این اتفاق رو در کشور ما مقایسه کنید که وقتی ماجرای واکسن‌های کرونا، واکسن‌های آمریکایی و انگلیسی مطرح شد، ما یه لیستی از پزشکانمون امضا کردن که این حرف درسته. البته ما پزشکانی داشتیم که علیرغم فشارهای سیاسی زیر بار امضا نرفتن، ولی به هر حال ما جامعه علمی قدرتمندی نداریم. جامعه علمی قدرتمند داریم، ولی خب متاسفانه یه حوزه علمیه قدرتمندتر داریم که اونا هم زورشون بیشتره، هم پولشون، تازه وحشی هم هستن. من خیلی نقد دارم به فهم آقای پزشکیان از علم. به چی آقای پزشکیان نقد داری؟ به فهمش؟ این دیگه خیلی بی‌انصافیه. دیگه به چیزی که یارو کلا نداره که نمیتونی نقد وارد کنی. حالا آقای پزشکیانم پزشکن، من یکی از عجیب‌ترین جمله‌هایی که به کرات از ایشون میشنوم، ایشون میگن که کارو بسپرید به علم، اختلاف نظری نمیمونه. خب ایشون جراح قلبن دیگه. حالا تا قبل از اینکه رئیس جمهور شه شاید یه نفر ممکن بود نشناسدش و بره زیر تیغش، ولی الان دیگه کسی نیم کیلو دل گوسفندم نمیده دست این سیخ کنه، چه برسه قلبشو. این هر لحظه ممکنه وسط عمل بگه خب حالا قلبش ایستاد، تو هی شوک بده، دوباره سکته میکنه میفته میمیره. سیگار زن، مگر زنم سیگار میکشه؟ آخوند حرف حسابی؟ آخوندم مگه چیزی جز زر مفت میزنه؟ دسته به دسته خانوما را میرن سیگار میکشن، ما هم که گوشامون مخملیه نمیفهمیم. برای اثبات خریت شما کسی نیاز نیست به مخملی بودن گوشتون توجه کنه، همون عمامه‌ای بودن سرتون کافیه. ما تو کشور حجاب اجباری نیست، دیگه شوخی میکنن حجاب اجباری. حجاب اجباری تعریف داره. میگن یارو رفت ثبت احوال اسمشو عوض کنه، گفتن اسمت چیه مگه؟ گفت اکبر انچهره. گفتن حق داری میخوای عوضش کنی، حالا چی میخوای بذاری؟ گفت اصغر انچهره. اینم حکایت حجاب اجباری و پوشش اجباریه. ابله مردم با اون قسمت اجباریش مشکل دارن. اگر پیرن هم برداریم، بالاخره شلوار اجباری که هست، اگر شلوار هم برداریم بالاخره یه جا پوشش اجباری هست. یعنی اگر ما بگیم آقا ما به اندازه این کاغذ میخوایم پوشش اجباری باشه، یکی میاد میگه آقا من میخوام اینقدر باشه، بگیم خب آقا اینقدر باشه، میگه من دوست دارم اینقدر باشه، بالاخره هر چقدر باشه یک مقدارش اجباره دیگه.
اینکه از پوشوندن زیر شکم و پوشیدن شورت میرسی به پوشوندن سر و پوشیدن روسری، تنها نتیجه‌ای که میشه گرفت اینه که شما آخوندا مغزتون تو شورتتون نیست، بلکه محتویات شورتتون تو مغزتون. این پهلویچی‌ها متاسفانه، حالا اینطوری بگم، اینا چون دلیل ادله ندارن شروع میکنن این یه بچه فوش دادن. این زبان مبارزه شونه و خب دنیا هم داره اینو میبینه. آخونده کرواتی آوردن. پس شما دلیل و ادله دارید عین بچه‌ها فوش نمیدین، فقط عین آدم بزرگا آدم میکشید. اگه این زبان مبارزه است که سگ برینه تو اون دهنی که این زبان داخلشه. خب یه کسی که میشینه خیلی منطقی داره صحبت میکنه، میگه آقا فلسطینو نمیبینی؟ چرا؟ فلسطینو میبینن. پرچم فلسطین رو هم میبینن. اتفاقا میله پرچم هم میبینن همه. شما یه بار اگر بری ورزشگاه آزادی کاربردش هم بهت توضیح میدن. حتی ایران دو راه بیشتر نداره، یا باید قبول کنه اشغال بشه، تیکه پاره بشه، تجزیه بشه، تضعیف بشه، یا باید بیسته، یا باید مقاومت کنه. یه راه سومی هم داره البته، این که سیفون رو بکشه روی تو و امثال تو، برید تو فاضلاب به مقاومتتون ادامه بدین. اولین بار کی شایعه کرد که نظریه تکامل داروین میگه انسان از نسل میمونه؟ شایعه که نیست. الان داروین یه توکه پا پاشه بیاد توی تجمعات خیابونی شما یه نگاه بهتون بکنه، حلقه گم شدهشو پیدا میکنه. براتون سوال نشد که چرا نمیگن انسان از نسل ماهیه؟ نمیدونم. خودت چی فکر میکنی؟ شاید به خاطر اینی که ماهی تو آب زندگی میکنه ما تو خشکی؟ اینترنشنال الان نگران دریای خزر شده، داره در مورد این تولید محتوا میکنه که آب ایران رو دارن میفروشن. اینترنشنال خب حیفه دیگه، چیز با ارزشیه و فروشش جای نگرانی داره. وگرنه شما الان برو آب ارزشی بفروش، سگ زیر بارش نمیره. اونی که دست بده داشت بابای رضا پهلوی بود که شما بهش بگین شاه اشعریامه، رفت بحرینی رو داد. اون اگه دست بده داشت و یه بحرین رو داد رفت، شما کجاتون بده است که کل مملکت رو زدید به نام چین و روسیه؟ خیلی و سر 18-19 دیر خیلی طرد شدم، ولی اون هیچی نبود. این جنگ خیلی طرد شدم. من هم تو همکارم تنها، فقط یک نفر پشتمه، بین اون هم همکاری که دارم هم رفیقی برام نمونده. نه اصلا. میدونم ارزشی بودن عین بیشور بودنه. خودتو اذیت نمیکنه، فقط بقیه اذیت میشن. آره چون من سمت درست تاریخ وایستادم به نظرم. باشه دختر گلم، فقط محض اطلاعات بگم اونجایی که ایستادی سمت درست تاریخ نیستا، اسمش زباله‌دان تاریخه. یه نگاه بکنی قاطی آشغالا میبینی چند تا چهره آشنا و تازه وارد دارن کنار صدام و قذافی و بن لادن باید بای بای میکنن. حافظ، سعدی، مولانا، ابن سینا، فردوسی و همه این عزیزان آخوند بودن و تمام پیشرفتاشون در پزشکی، فلسفه، ادبیات ثمره آخوند محسوب میشه. همین برنامه ما این خودش ثمره وجود آخوند تو کشور ماست دیگه. اگه آخوند نبود که من الان جای ریدن به شما لب ساحل رامسر داشتم آفتاب میگرفتم، اصلا پیشرفت نمیکردم. دکتر نادری، صرفاً به عنوان روحانی در مجموعه هوافضا به کار مشغول هستید یا نه شما از جمله پاسداران انقلاب اسلامی هستید؟ بیش از 3 دهه است که جزو پاسداران انقلاب اسلامی هستیم. به عنوان یک پاسدار انقلاب اسلامی انجام وظیفه کنم. عجب. تنها کاربرد درستی که یه آخوند تو سازمان هوافضا میتونه داشته باشه اینه که دفعه بعد به جای میمون بیچاره اینو بفرستن خارج از جو زمین. البته به شرط که اون بالا یه 2-3 تا آدم فضایی رو سیغه نکنه. من خدا میداند روزی ازدواج، پول ازدواج، قسمت ازدواج، هر چی که شما اسمشو میذارید و فرزند آوری رو خدا تضمین کرده. اگه ما اعتقاد داریم به قرآن، به خدا تضمین کرده که من میدم. نترس، برو جلو. با چشم باز به انتخاب درست برو جلو. مشکل اینه که شما با چشم باز نمیرید واسه ازدواج، که با زیپ باز میرید. حاصلش هم میشه یکی مثل این. تونست اگه رضا خان به این میگم فراخان.
کره خره قالی باف، اینقدر گوز شعر نباف، طول سگ ارزشی، چند میگیری سیغشی. بسم رب شهداء و صدیقین. آهای ترامپک کل زرد، بدان تهرانی مقدم های ما، حاجی زاده های ما راهشان ادامه دارد. الله اکبر. موشک سپاه و نصب کردی رو پراید که بگی خیلی خطرناکه؟ اشتباه کردی دیگه. شما باید روی موشکاتون عکس پراید رو بزنید که دشمن بفهمه چقدر کشنده و خطرناکه، مگه نه؟ خب اینم از برنامه این هفته. 2 هفته هم که نیستیم، ولی بعدش با انرژی و سوژه های جدید که شکر خدا ارازشه پهن مغز ساعتی تولید میکنن برمیگردیم. بخش اشتراک برای حمایت از پخش تلویزیونی برنامه رو یه نگاه بکنید، لینکش همین بالاست. کامنت ها رو من خودم تک به تک میخونم و بتونم لایک میکنم و جواب میدم همه رو. پس حال بدین اساسی، چون دلتنگتون میشیم تو این مدت شدید. دمتونم گرم. پس شب خوش تا شنبه شبای دیگه. تو پایین بگیر، بابا میگفت نزار بشه روحت اسیر. بچه های تو کوچه هنوز تو فکر پرواز، حتی وقتی دیوارا میگن نمیشه بساز. اینجا دارن 2 تا زندگی، یکی تو ویترین، یکی تو خستگی، یکی واسه زنده موندن تو روز روشن، یکی که شبا بیدار میشه تو دل من. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی میمونی. ما نمیخوایم بشیم قهرمان قصه، فقط یه نفس راحت به دور از غصه، یه بوسه وسط خیابون شلوغ، بدون ترس، بدون قایم موشک و دروغ. نه بحث چپ و راست نیست اصلا، امشب حرف دل بیهوده نیست رسما. میلیون آدم زیر لب میگن با حسرت، میشه فقط زندگی کرد همین یه فرصت. آزادی طعم بارون چله تابستونه، مثل اسم توه وقتی مامان با عشق میخونه. حس برگشتن به خون است این که بدونی جات اینجاست، تو مال اینجایی.